سلام دوستان، وقتتون بخیر. وحید رجب‌لو هستم. تو خونه جدیدم و همونجوری که خبر دارید خب من مهاجرت کردم توی کشور جدید و الانم توی محیطی که قرار اینجا زندگی و کار کنم هستم و بعدم هم همراه همه پشت تصویره. من اومدم امروز براتون از محیط کاری که برای خودم فراهم کردم که دسترس پذیر باشه و به من کمک کنه مستقل بدون کمک فرد خاصی کنارم بیشترین بازدهی رو یا بیشترین کارها رو انجام بدم براتون بگم. شاید این معرفی کمک کنه که دوستایی که محدودیت دارن، حالا چه تو ایران چه هر جای دنیا، بتونن ازش استفاده کنن و یه همچین محیطی رو برای خودشون فراهم کنن. سلام دوستان، وقتتون بخیر. وحید رجب‌لو هستم. تو خونه جدیدم و همونجوری که خبر دارید خب من مهاجرت کردم توی کشور جدید و الانم توی محیطی که قرار اینجا زندگی و کار کنم هستم. شاید این معرفی کمک کنه که دوستایی که محدودیت دارن، حالا چه تو ایران چه هر جای دنیا، بتونن ازش استفاده کنن و یه همچین محیطی رو برای خودشون فراهم کنن. شاید بعضی از دوستان ندونن که دسترس پذیری یعنی چی. اگه بخوام یه توضیح خیلی کوتاه و خیلی ساده بدم، دسترس پذیری امکانی رو فراهم میکنه که افرادی که محدودیت جسمی، ذهنی یا حسی دارن بتونن با ابزارها کار کنن، ابزارهای مختلف، تو جامعه فعال باشن و یه محیط برابری رو برای خودشون نسبت به دیگران داشته باشن. الان من یه محیط کاری رو میخوام بهتون معرفی کنم که تمام ابزارهایی که اینجا میبینید ابزارهای هوشمند هستن یا اینکه هوش مصنوعی روشون هست و من با کمک موس میتونم همه اونا رو، البته موس و دستیار صوتی، همه اونا رو کنترل کنم. میریم برای معرفی دونه دونه اونا. مفصل ترین قسمتش قسمت موساییه که خب من دارم و دارم استفاده میکنم. و یه نکته که خیلی لازمه بگم اینه که این ابزارها شاید 10% مختص افراد دارای محدودیت از کمپانی‌ها طراحی شدن و برای افراد عادی نیستن و این 90%شون ابزارهایی هستن که توی همه فروشگاه وجود داره و آدما میرن نسبت به نیازشون انتخاب میکنن. منم رفتم ابزارهایی رو انتخاب کردم که نسبت به محدودیت من برای من کاربرد داره. خب اولین دستگاهی که میخوام معرفی کنم و به من خیلی کمک میکنه که به قابلیتش دسترسی داشته باشم بدون اینکه کسی صدا کنم، مانیتورم هست. البته توی روشن کردن مانیتور خودش یه ماجرایی داره که من اونو با کمک یه دیوایس دیگه حل کردم که تو ادامه برنامه بهتون توضیح میدم. نسبت به برندش سامسونگه. حالا چرا سامسونگ انتخاب کردم؟ چون که یه دونه هم موبایل های منم سامسونگه و سامسونگ هم مثل سیستم عامل اپل میاد دستگاه خودش رو با هم نرم افزاری سینک میکنه. یعنی مثلا اگه من یه تلویزیون سامسونگ هم داشته باشم، یه مانیتور داشته باشم یا هر
گجت دیگه ای از سامسونگ رو داشته باشم، با کمک همین موبایلم میتونم که همشون البته اگه هوشمند باشن کنترل و مدیریت کنم. این مانیتور هوشمندیه و بجز اینکه حالا الان نصب به لپتاپ من، بجز اینکه به لپتاپ نصب شه، خب خودش هم یه سیستم عامل داره، من میتونم وارد اون شم و اونجا حالا ویدیو ببینم، تو اینترنت بگردم یا هر کار دیگه. امکان بعدی که این مانیتور رو من میده، بجز ریموت کنترل جدایی که حالا خودش داره و بهتون نشون میدم، یه ریموت کنترل روی موبایل سامسونگ من داره. با این دیوایس کنترل من میتونم که مانیتور رو تماما از روی موبایلم کنترل کنم. البته هیچ ربطی به اینکه لپتاپ بهش وصل باشه یا نه نداره. این امکان برای نرم افزار سیستم عاملیه که خود مانیتور داره. من میتونم که اینو براتون شیر کنم، شما روی مانیتور ببینید که من چجوری میخوام از این کنترل استفاده کنم. الان اینجا یه چیزی به من داد، فول اسکرین نمیخوام. ما میتونیم فول اسکرین کنیم، میتونیم نکنیم. الان محیطی رو نشون میده که من میتونم کنترل مانیتور رو داشته باشم. همونجور که میبینید الان من کانکت میشم و این کنترلیه که وجود داره و من میتونم باهاش مانیتور رو خاموش کنم، حالا روی فلشای جهتدار موس رو کنترل کنم، به هم برگردم یا موزیک پلی کنم یا هر چیز دیگه. خب مانیتور رو معرفی کردیم، حالا بریم سراغ دیوایس بعدی. دیوایس بعدی وبکمه که با AI کار میکنه و کلی امکانات جور و جور داره. دستیار صوتی داره، یه نرم افزار خوب داره که توی ویندوز یا مک میتونی کاملا کنترلش کنی. از طریق اون نرم افزار من میتونم که حتی محیط تصویر برداری رو بچرخونم اونجایی که میخوام، اون مدلی که میخوام از من تصویر بگیره و دیگه نیاز نیست که یه نفر رو صدا کنم وبکم من رو روشن کنه یا برای من بچرخونه اون زاویه‌ای که من میخوام برام تنظیم کنه. اینا رو همه رو خودم از طریق نرم افزار کنترلش میکنم. حالا بذار ببینم صدای منو میگیره دستیار صوتیش. هی تاینی، های تاینی. خب میبینید که روشن شد. بذار یه تست دیگه بکنیم. سلیپ تاینی، میبینید با دستیار صوتی هم روشن میشه هم خاموش میشه. الان توی مانیتور اگه نگاه کنید توی محیط نرم افزاری میخوام نرم افزارش رو براتون باز کنم. ببینید اینجا من یه جویستیک دارم، جدا از اینکه کلی ابزار داره من یه جویستیک دارم، میتونم که تصویر رو بچرخونم به راحتی. این هم مانیتورم میبینید و این وبکم به من کمک میکنه که به راحتی زاویه تصویری که میخوام برای خودم فراهم کنم. خب وبکم هم معرفی کردم. این وبکم هایی که امروز اومدن و با AI کار میکنن توی محیط اینترنت زیاده، بستگی به اینکه بودجهتون چقدره و چی بخواید تهیه کنید دیگه انتخاب خودتونه. الان من میخواستم فقط نشون بدم که این ابزار چقدر میتونه که به من کمک کنه تا مستقل‌تر اگه میخوام
لایو بزنم، تو جلسه شرکت کنم و فعالیت کنم توی اجتماع، میتونه کمک کنه. بریم سراغ ابزارهای بعدی. یکی از مهمترین ابزارهایی که به من توی شرایط مختلف کمک میکنه که با کامپیوتر کار کنم، موسه. من شرایطم خاصه، یعنی محدودیت من محدودیت فیزیکیه، خیلی شدیده. یه روزای خیلی خستم، یه روزایی اصلا نمیتونم بشینم، یه روزایی روی ویلچرم و خلاصه تو حالتهای مختلفم و برای هر شرایط من باید آماده به کار باشم، چون که بالاخره آدم وقتی میخواد فعالیت کنه تو اجتماع و کار کنه، نمیتونه که یه روز در دسترس باشه یه روز نباشه و باید همیشه اکتیو باشه. پس من چیکار کردم؟ اومدم برای هر شرایطم یه موسی رو پیدا کردم و انتخاب کردم که بتونم توی اون تایم با کامپیوترم ارتباط برقرار کنم. یه توضیح کوچیک بدم. مثلا وقتی که خستم و نمیتونم از تخت بیام بیرون، یه موس خاص دارم. وقتی روی ویلچرم یه موس خاص دیگه دارم. وقتی پشت میز الانم هستم، خب با یه موس معمولی یا موسی که نرم افزاری روی گوشیمه کار میکنم و موقعی هم که میتونم بشینم ولی دستم حال خوبی نداره و نمیتونم فعالیت فیزیکی کنم، با یه موسی کار میکنم که وصل میشه به لپتاپم و با کمک قرنیه چشم میتونم که لپتاپم رو کنترل کنم. اولین چیزی که معرفی کنم یه موس، البته مینی موس فوق العاده سبک وایرلس هستش. خب این دکمه هاش تو نگاه اول خب یه موس خیلی معمولیه، ولی واقعا پیدا کردن این موس خیلی کار سختی بود که توی ابعاد کوچیک باشه که تو دست من جاشه، دکمه های فوق العاده نرمی داشته باشه و سبک باشه. خب این من موقعی که خیلی سرحالم یا دستم شرایط اوکی داره، با این موس خیلی عادی میتونم کار کنم و مزیتش برام اینه که خب خیلی انعطاف پذیره. یه موس دیگه ای هست که نرم افزاریه و به من کمک میکنه که موبایلم رو تبدیل کنم به موس و روی سیستم عاملم یا لپتاپم استفاده کنم. اینو که استفاده میکنم موقعی که واقعا توانایی کلیک کردن ندارم و نمیتونم موس رو دستان بگیرم. من یه نرم افزار روی گوشیم دارم و همین نرم افزار رو روی لپتاپم هم دارم، حالا میتونه ویندوز باشه یا مک و کانکت میشه و من میتونم مثل یه موس عادی یا یه تاچپد عادی ازش استفاده کنم. موس بعدی یه موسیه که بازم خیلی سبکه، از آلومینیوم طراحی شده. این موس بیشتر برای ارائه توی سمینارها استفاده میشه، ولی خب 3 قابلیت داره. یه قابلیت تاچپد بودنشه، یه پوینتر داره که خب لیزر رو میندازه روی صفحه که خب برای من خیلی کاربرد نداره. یادم میبینیم که این موس معمولی میتونیم روی زمین تکونش بدیم و حالا به عنوان موس استفاده کنیم. ولی من از این موس موقعی که دراز کشیدم و نمیتونم بشینم استفاده میکنم. اینو میذارم توی دستم و از طریق تاچپد هم میتونم کلیک کنم هم موس رو تکون بدم. حالا یه سری باگا داره ولی خب کار منو به راحتی راه میندازه. مهمترین قابلیتش سبک بودنش نسبت به تمام موسایی که تا الان معرفی کردم.
یه موس انگشتیه، خیلی سبکه و بعضی قسمتاش تاچه، بعضیش هم باتمه یا دکمه خیلی نرمیه. این موسه برای زمانیه که من روی ویلچر نشستم و دستم خیلی امکانه، یعنی چجوری بگم، بازی دستم کمتره، تو محیط خیلی نمیتونم. خب تا اینجا 4 تا موس رو بهتون معرفی کردیم. توی اینا دیدید که بیشترشون وقتی تاچ دارن به من کمک میکنن. اینجا یه موسی داریم که خب فکر کنم معرف حضور همه هست و تاچ پدیه که خیلی معروف، تاچ پد اپل که خیلی روونه، خیلی سبکه و من نمیدونم فقط روی مک کار میکنه یا روی ویندوز هم کاربرد داره. حالا اگه اون دوستایی که روی ویندوز امتحان کردن جواب گرفتن توی کامنت ها میتونن به من بگن. خب بریم سراغ آخرین موس و کاربردی ترینش. The first thing you'll see when opening the box is the PCI, an amazing tool to access your computer with your eyes. This is especially helpful for people with disabilities. And this eye tracker was designed to use with any Windows computer. Just place it on your laptop, tablet, or monitor. Just plug it in and place it on your laptop like so. Once you've installed computer control, which is included, you're ready to go. اینجا از یه تکنولوژی خاص استفاده کردم که با کمک قرنیه چشم ترک میشه و من میتونم موسم رو کنترل کنم. الان طریق کنترل چشم من میتونم موس رو حرکت بدم، مرورگر یا این اعلام یا عکسون. ابزارهایی که معرفی کردم همشون یه جورایی به من کمک میکنن که مستقل‌تر بدون نیاز به کمک نفر دوم کار کنم. امیدوارم که این ویدیو مفید بوده باشه و منو خوشحال میکنید اگر این ویدیو رو با دوستاتون شیر کنید و کمک کنید که کانال من یا محتوای من به دست افراد دارای محدودیت برسه.